اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله و الصلاة و السلام علی رسول الله و علی آله و اصحابه و من والاه، اما بعد. السلام علیکم و رحمت الله تعالی و برکاته. خداوند تبارک و تعالی را بسیار سپاسگزاریم و تشکر میکنیم، چون تشکر از خداوند مایه خیر و برکت و رشد و توسعه و توانمندی و مسئولیت و سعادت و خاتمه به خیری است. کل اسلام بر مبنای شکر است. همه اعمال نشانه رحمت و منت و لطف خداست. همه برنامه‌های خوب، همه فرصت‌های خوب، همش نشانه فضل و کرم و بخشش و لطف خداست. ماه مبارک رمضان دوباره تکرار شد و سنت خداوندی بر اینه که تکرار بشه، اما یه عده‌ای از دنیا رفتن، یه عده‌ای هم بالغ شدن جدیدن. البته همه اونهایی که از دنیا رفتن پیر از کار افتاده نبودن. خیلی از کسانی بودن که هنوز توان استفاده و بهره‌وری رو از نعمتهای خدا داشتن، اما اجلشون رسید و فرصت ازشون گرفته شد. امیدوارم که در همون اندازه‌ای که توفیق پیدا کردن خداوند برکت قرار بده و نتیجه و پاداش عملشون رو خیر ببینن و امیدواریم که خاتمه به خیر شده باشن. یه عده‌ای هم امسال بالغ شدن، این توفیق پیدا کردن که خطاب خداوند متوجه اونها بشه، چون یکی از مهمترین عاملی که خطاب خداوند متوجه انسان میشه بلوغ هست و منظور از بلوغ یعنی رشد عقلی، رشد فکری، نه رشد جسمی فقط، رشدی که در اون تمییز باشه. علما به عقل میگن مناط تکلیف. و تعریف حکم یا احکام شرعی اینه که خطاب خداوند متعلق به اعمال انسانهای مکلف. این تعریف حکمه. حکم یعنی چی؟ یعنی خطاب خداوندی که متوجه به انسانهای مکلف خواهد شد یا متعلق به اعمال و رفتار انسانهای مکلف، انسانهایی که به سن رشد و تمییز رسیدن. یکی از این احکام یا یکی از این اعمال همین روزه هست، یا به طور کلی احکام 5 تا حکمه: احکامی که واجبه و احکامی که مندوبه و احکامی که حرامه و احکامی که مکروهه و احکامی که مباهه. 5 نمونه حکم به رفتار و اعمال انسانها تعلق پیدا میکنه. اگر خداوند تأکید کرده بود بر امری، انجامشو
و کسی که انجامش نده مؤاخذه بشه و کسی که انجامش بده پاداش نیک به او داده بشه، این بهش میگن واجب یا فرض. یکی از احکامه. و روزه رمضان یکی از فرائض هست و یکی از واجبات هست که تأکید شده بر انجامش و بر انجامش ثواب داده میشه و نهی شده از ترکش و بر ترکش بدون عذر عقاب داده میشه. نماز، حج برای کسی که استطاعت داشته باشه، زکات برای کسی که توان مالی داشته باشه، مالش به نصاب رسیده باشه و سال برش گذشته باشه. اما احکامی که امر به شده ولی نه امری که اگر انجام نداد مؤاخذه بشه، ولی اگر انجام داد ثواب و پاداش به او داده میشه، این شامل مستحبات و نفل و مندوباته.